इजराइल और अमरीकी हमले में शहीद ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनेई की तस्वीर की पेंटिंग मशहद में इमाम अली रजा के रोज़े पर आवेज़ा कर दी गई है। اعضای ما جنسش از جنس اعضای سیدالشهدا علیه السلام زنده و زنده کننده است. عزاداریم، اما این عزا ما رو به حرکت و پیشرفت و شوق بیشتر به کار وادار میکنه. من میخوام این پیام رو در دل و جان خودمون معنای واقعی کلمه نفوذ بدیم، احساس کنیم عزاداری ما هم گرچه اعضای ما جنسش از جنس اعضای سیدالشهدا علیه السلام زنده و زنده کننده است. عزاداریم، اما این عزا ما رو به حرکت و پیشرفت و شوق بیشتر به کار وادار میکنه. من میخوام این پیام رو در دل و جان خودمون معنای واقعی کلمه نفوذ بدیم، احساس کنیم عزاداری ما هم گرچه اعضای ما جنسش از جنس اعضای سیدالشهدا علیه السلام زنده و زنده کننده است. عزاداریم، اما این عزا ما رو به حرکت و پیشرفت و شوق بیشتر به کار وادار میکنه. من میخوام این پیام رو در دل و جان خودمون معنای واقعی کلمه نفوذ بدیم، احساس کنیم عزاداری ما هم گرچه